لادنس مناسب، پانچ خوب، ترانزینت های وحشی، همه اینا بدون له شدن. برای رسیدن به این سه هدف دست به دامن لیمیتر، کلیپر و سچورشن میشیم. ولی در بیشتر مواقع اون چیزی که میخوایم نمیشه. بعد شروع به سرچ کردن میکنیم، حتی از دوستامون میپرسیم، چین پلاگینمون رو عوض میکنیم، پالر کامپرشن میکنیم، ولی در نمیاد. با همه این کارا فقط داریم موزیکمون رو بیشتر له میکنیم. LUFSش میره بالا، عدد لاتنس میره بالا، به اون هدف میرسیم، ولی در عوض این که موزیک تخت و سرد و دیجیتالی صدا میده. اون داینامیک لذت بخشی که باید توش باشه رو از بین میبریم. هرچی بیشتر جلوتر میریم بیشتر ممکنه آسیب بزنیم به محصول نهایی. ریفرنس هایی که ممکنه انتخاب بکنیم، مثلا در همین گرمی امسال بعضیاشون حتی تا مثبت 2 دیبی تو رو پیک دارن. حس آنالوگ بودن توش هست ولی حس له شدگی دیجیتال توشون نیست. بهترین لیمیترهایی هستن که حتی با استفاده یه مقدار بیش از حدشون تأثیر مخربی در صدا نداشته باشن. خوشبختانه دیوایس هایی ساخته شدن در این چند سال گذشته که دستیابی به این هدف رو برامون راحت‌تر کردن. در این ویدیو میخوایم بتر میکر مسترینگ لیمیتر ورژن 2 رو بهتون معرفی کنم. اگه تا انتهای ویدیو با ما همراه باشین شاید تبدیل بشه به یکی از اهداف مهمتون در زمانی که میخواین استودیوتون رو آپدیت بکنید. این دیوایس موفق شده با امکانات بسیار زیادی که داره خودش رو از چند جهت از بقیه رقیباش متمایز کنه. یه جوری تبدیل بشه به پای ثابت استودیو مسترینگ حرفه‌ای. حتی آقای برایان لوسی که در چندین ویدیو ازشون نام بردیم در استودیو مسترینگ بسیار حرفه‌ای خودشون بتر میکر ورژن 2 رو اضافه کرده و در مسیر مسترینگ از این لیمیتر استفاده میکنه. در وهله اول یک لیمیتر آنالوگ بسیار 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 دقیق، چون مسترینگه. در کنار خودش کلیپر هم داره. خود کلیپرش حتی میتونه سافت کلیپ و هارد کلیپ باشه و با کلیپ کردن یک سچورشن دیگه ای اضافه بکنه به صدا. از سچورشن نام بردم. این دستگاه جدا از کلیپری که سچورشن میده یک بخش مجزا برای سچورشن داره. حتی میتونه فرکانسی که دوست دارین سچورشن روش اعمال بشه رو براش تعیین بکنید، مقدارش رو تعیین بکنید و حتی در مود مید ساید، بله مید ساید هم داره، در مود مید ساید سچورشنش تبدیل به 4 ستینگ مختلف از هم میشه. با هم دیگه رو موزیک میشنویم صداشو. در قسمت مید سایدش در واقع تعیین میکنید چقدر لیمیتر روی مید اثر بذاره و با تغییر پیچ وید مقدار وایدنس موزیک رو تعیین میکنید و مقدار لیمیت هم در واقع یه جوری تعیین میکنید، جدا از اون سچورشنی که وقتی مید سایدش رو فعال میکنید کلا منوش عوض میشه. تا همینجا 4 تا قابلیت رو فقط نام بردیم: لیمیتر، کلیپر، سچورشن و ایمیجر. در کنار این دیجیتال ریکال بودن رو اضافه کنید که اون دیگه اون هدف نهایی است. در موردش یک ویدیو ساختیم، آخرین ویدیوهای پارسال ما بود، که دیجیتال ریکال چقدر میتونه کمک کنه به مهندس مسترینگی که بیشتر عادت کرده با پلاگین کار بکنه و مخصوصا الان که تعداد کار زیاد شده چقدر این ریکال سریع یک دستگاه کاملا آنالوگ میتونه مسیر کاریشو راحت‌تر و آسان‌تر بکنه. تو این ویدیو کاملا با دیجیتال ریکال دیگه آشنا میشین. از نزدیک میبینید که میتونیم دست به هیچ کدوم از این نابا نزنیم و همه تنظیمات رو از طریق پلاگین کنترلش انجام بدیم. داخل این دستگاه کانورترهای 32 بیت استفاده شده. حالا میپرسین که من اول گفتم آنالوگ، چرا کانورتر توش داره؟ دقیقاً به دلیل اینکه همین حتی ویژوالایزری که الان داره پلی میشه رو همینو به شما نشون بده، باید سیگنال به دیجیتال تبدیل بشه تا بتونه روش آنالیز خوبی داشته باشه و همینطور برای ریکال کردنش باید جریانمون به دیجیتال تبدیل بشه که بتونیم دیجیتالی کنترلش بکنیم و دیجیتالی ریکالش بکنیم. در غیر از این دو صورت همه کار دستگاه کاملا آنالوگه. این دستگاه VCA هستش، از VCA کنترلر کمپانی دت استفاده شده داخلش. کلا مسیرش سالید استیت هستش، هیچ ترانسفورمری داخلش نیست و هیچ تیوبی داخلش نیست و تونسته با استفاده از VCA کنترلر خیلی با کیفیت و اپ امپ های خیلی با کیفیت یک
دستگاه مسترینگ دقیق بشه. بریم در عمل منو رو باز کنیم، پلاگین رو باز کنیم، برسیم ببینیم که چطوری میتونیم با این دستگاه کار کنیم و بخش‌های مختلفش رو با هم دیگه تست کنیم. دوستان، بتر میکر وصل به سیستم. اولین کاری که در دستگاه‌های مسترینگ بسیار مهمه، مخصوصا لیمیتر که ما با 10 دیبی هم دیگه واقعا توش کار داریم، اینه که بتونیم وقتی از دستگاه یک سیگنالی و یک جریانی رو خروجی میدیم و میاد داخل اون دستگاه هاردور و برمیگرده، بدون اینکه هاردور اینگیج باشه، یعنی هیچ کدوم از پارامتراش روشن نباشه، ما همونقدر لادنس تحویل بگیریم. برای این کار در دستگاه‌های مسترینگ همین بتر میکر آپشن کالیبریشن گذاشته و کارصداهای سری حرفه‌ای اجازه کالیبره کردن تک تک ورودی خروجی هاشون رو میدن. این یکی از آپشنایی که حتما یک کارصدایی که میخواد در یک استودیو مسترینگ در این گرید کار بکنه باید داشته باشه. الان میریم برای بار اول ما میخوایم این دستگاه رو کالیبره کنیم. البته کالیبره کردم، من فقط جریانش رو نشونتون میدم چطور هستش. بهترین راه اینه که یک تست جنریتور 1 کیلوهرتز با -18 که همون 0 ویو میتر هست پلی بکنین. تو ویدیو شادو هیرز هم خدمتتون گفتم این -18 خیلی مهمه و گین استیج در استودیویی که یکی از بخشش یا کل مسیر میکس و مسترینگش داره آنالوگ انجام میشه بسیار مهمه. گین استیج در کلا این د باکس، شاید خیلی از این اساتید جدیدن بگن ما اصلا گین استیج نمی‌کنیم، هر چی زیاد باشه کم می‌کنیم و اینا، با 0 طرفیم. ولی بعد بدونیم که دستگاه‌های آنالوگ 0شون یه چیز دیگه است و همون -18 هستش. برای این کار من یک تست جنریتور باز کردم، گذاشتم روی 1 کیلوهرتز هم -18 دیبی. بتر میکرم اینسرت هستش که حالا مسیرش هم همینطوری اکسترنال افیکس میسازیم. بتر میکر ورودی خروجی ها رو من کاملا نامگذاری کردم داخل دستگاه، تنظیم میکنیم. این دیگه همیشه است به اسم بی ام لیمیتر اینسرت شده روی همون کانالمون. من 18 داشتم پلی میکردم، فکر کنم 17 و خورده‌ای میومد داخل دستگاه، بعد یه دفعه یه عدد دیگه‌ای خروجی میداد، اونور یه چیز دیگه‌ای تحویل میگرفت. مثلا در کارصدای انتلوپ قسمت تریم داریم و میتونیم، و این تا 24 هستش، حالا من همشون رو تنظیم کردم نمیخوام دست بزنم بهش. آوتپوتم روی 19 و 7 هستش برای سنت و برگشتمون از دستگاه بتر میکر روی 21 و 8 هست. داخل خود بتر میکرم روی اینپوت میترینگ مثلا اینپوتش هر کدوم و 0.3 دیبی اینجا افزایش دادم و آوتپوتم کانال چپ 0.1 دیبی، کانال راست 0.2 دیبی. با این ستینگ من الان کاملا 18 خروجی میدم و -18 هم ازش دارم میگیرم. خیلی هم خوبه که دستگاهی که دارین در سکشن مسترینگ میذارین این آیتم رو داشته باشه، مخصوصا اگه لیمیتر باشه. حالا اون جای جالب برامون نمایان میشه. مهم هم نیست کجاش اینسرتش بکنید. من مثلا بتر میکر خود هاردور رو اینسرت کردم روی اسرات بالا، هر جای دیگه ای میتونم پلاگینش رو اینسرت کنم. درایورش نصب میشه و با یک کابل یو اس بی به دستگاه کانکته. این نرم افزار بتر میکر هست، در واقع کنترلر این هاردورمون هست. تقریبا با روش کاری ندارم، میتونم اصلا روش رو بذارم روی یکی از این ویو میترهاش که حالا دم دست من باشه، روی ویو میتر مثلا میذارم، روی یکی از میترهاش میذارم. دونستن مسیر جریان در یک دستگاه هاردور خیلی مهمه. در ویدیو شادو هیرز هم اینو توضیح دادم، تو ویدیو قبلی هم این مسیر جریان خدمتتون توضیح دادم. روی تصویر میذارم، داخل پی دی اف خودش کاملا کمپانی گفته. اول در واقع یک مید ساید انکودر هست، انکودر دیکودر اونجا هست که تصمیم میگیریم مثلا استریو قراره کار کنه یا قراره مید ساید کار بکنه، چون از اونجا به بعد همه چی دیگه به اون بستگی داره. بعد میاد داخل قسمت سچوریشن، از سچوریشن میره وارد کلیپر و لیمیتر میشه و بعدم وارد آوتپوت گین میشه. همین ترتیب هم داخل پلاگینش رعایت شده. اول کالر هست، بعد لیمیتر و کلیپر هستن. به همین ترتیب هم با هم دیگه میریم جلو. همینجا میتونیم تعیین کنیم که مید ساید کار کنه یا استریو کار کنه. با این دکمه لینکش اینپوت آوتپوت رو با هم لینک میکنه. خیلی جالبه این کار. هر چقدر شما لیمیت بکنید همون قدم این آوتپوت رو میاره پایین که در واقع تفاوتی در شنیداریمون ایجاد نشه و بعد که کار تموم شد میتونیم آوتپوت رو جداگونه زیاد کنیم که برسیم به اون لادنس مورد نظرمون. یا وقتی که مثلا من این قسمت لیمیتر رو میارم پایین، میبینید این تغییرات رو روی تصویر. الان دقیقاً وقتی که اینپوت رو مثلا مثبت 5 میکنم، آوتپوتم -5 میشه. این به این دلیل قسمت لینک هستش. بعد میریم
تو قسمت کالر 2 تا قسمت کالر داره که با مید ساید تبدیل به 4 تا میشه. حالا الان بهش میرسیم. یه دونش فقط هارمونی های آد هستن. یه قسمت میتونه یا آد باشه یا ایون باشه یا اصلا خاموش باشه. کلا میتونیم از این طریق اینو روشن خاموشش بکنیم. اینم که کلا سچوریشن رو روشن میکنه. در هر کدوم از این بخشا یک درایو داریم که چقدر سچوریشن تحت فشار، چقدر اون مدار در واقع سچوریشن تحت فشار قرار بگیره. یک رنج فرکانسی داریم، این خیلی کمکمون میکنه، و یک میکس که چقدر این سچوریشنی که الان ساختیم با جریان اصلیمون بیاد پارالل و میکس بشه. خب تست جنریتور رو میذاریم و 1 کیلوهرتز و اسپن هم باز میکنم، میذارم این بغل. بذاریم من کالر رو خاموش کنم. هیچ چیز دیگه هم فعال نیست. ایون رو خاموش میکنم. کالر روی 1 کیلوهرتز داره مکسیموم درایو میشه. مقدار هارمونی که برامون ساخته رو میبینیم اینجا. درایوش رو میتونیم کم کنیم. حالا میخوام رنج فرکانسی رو تغییر بدم. دقت کنید که ما این نمیگه دقیقاً 1 کیلوهرتز داره، در اون قسمت بیشتر هارمونی میسازه. اینجوری نیست که فقط روی 1 کیلوهرتز هارمونی بسازه. اینو دقت کنید. در داخل منوالش هم این تاکید شده. نزدیکش که میشیم میبینید که مدل های مختلفی برامون سچوریشن میسازه. حتی ممکنه 2 کیلوهرتز رو رد کنه و باز هم سچوریشن داشته باشیم. اینم مقدار میکسش با سیگنالمون هست. دقت کنید وقتی میکس رو زیاد میکنیم ما کلا داریم امپلیتیود آتپوت هم زیاد میکنیم. با این کار آدش رو خاموش میکنم، ایون رو فقط روشن میکنیم. اینم هارمونی های زوجمون که ساخته شد و هارمونی های نرم و گرم و خیلی دلنشینی هم هستن. بیاریمش روی 1 کیلوهرتز 50 مکس، هارمونی منظمتر. آدم باهاش روشن میکنیم که این هم اضافه میشه. توی یک ویدیو دیگه هم بود به همین موضوع رسیدیم. اینجور نیست که فقط ایون هارمونی بسازه، هم ایون ساخته میشه هم آد ساخته میشه. باز بیشتر تمرکزش روی هارمونی های ایون هستش. 2 تا ویو ابزرور داریم. یکیش قبل از لیمیتر یعنی موزیک اصلی رو نشونمون میده، یکی هم خروجی اصلی رو نشونمون میده که ویو فرم رو بتونیم دقیقاً ببینیم. 2 تا انالایزر باز کردیم روش و نرم افزار کنترلر بتر میکر. چیزی که اینجا برامون خیلی مهمه تعداد اسنپ شات هایی هست که داخل خود دستگاه میتونیم بگیریم. داخل خودش یک حافظه ای داره. حتی اگر وسط کار برق رفت، دستگاه خاموش شد، هر اتفاقی افتاد، آخرین عملیات شما داخل دستگاه سیو میشه. جدا از اون که ما میتونیم با هر پروژه اینو لود کنیم و ستینگ اون پروژه لود بشه، خودش هم اسنپ شات داره که میتونیم ستینگ های مختلف رو با هم دیگه تست بکنیم یا حتی بینشون کپی و پست بکنیم یا ریست بکنیم. اول یه دور موزیک خالی رو بشنوید. دستگاه رو اینگیج میکنیم، میریم از همین قسمت کالر شروع میکنیم یه مقدار روش کار کردن. فقط من اینجا میخوام مید سایدم فعال کنم که مید سایدش هم ببینید که چه امکانی بهمون میده. وقتی مید ساید فعال بشه میتونیم لینک باشه یا یعنی روی مید و سایت یه جور سچوریشن اعمال کنیم یعنی که جدا از هم. البته موزیکمون زیاد تو سایت چیزی نداره. یک موزیک یه ریتمی هست که خودمون درست کردیم، شاید تو سایت چیزی نشنوید. الان فوکوس میکنم، میتونید تغییر رو ببینید. توی سایدمون زیاد چیزی نداریم. من خودم هم چیز زیادی نمیشنوم توش. میتونیم برگردیم روی قسمت لیمیتر و یه مقدار بهش ایمیج بدیم، خیلی کم. میبینید اینجا هم چیز خاصی زیادی نداره توی این موزیکمون. فقط میخواستم به شما نشون بدم که میشه در قسمت کالرش یا همون سچوریشنش مید و ساید جداگونه سچوریشن داد. در واقع 2 تا سچوریشن آد و ایون یا آد و آد، روی مید هم آد و آد یا آد و ایون.
خیلی خیلی کم ما داریم مسترینگ میکنیم، سچوریشن بازیامون رو قبل از لیمیتر انجام دادیم و دقت کنید سچوریشن یک تیغ دولبه است. میریم در قسمت لیمیتر. اینجا ریلیزمون یک ریلیز در واقع اینتلیجنت ریلیز هم داره که همون IREL هستش که اینجا نوشته. وقتی خاموشه که خودمون میتونیم تغییرش بدیم، وقتی روشنه کلا خود دستگاه تصمیم میگیره بر اساس اون موزیکی که داخلش داره پلی میشه و همینطور جداگانه میتونیم BPM موزیکمون رو روش تعیین کنیم یا دکمه هاست رو روشن کنیم. اگر هاست رو روشن کنیم خودش اتوماتیک از DAW مون BPM رو میگیره و ریلیز رو تنظیم میکنه. چیز خیلی خوبی که داره همون سایت چین که های پس فیلتری هستش که روی بیشتر کامپرسورها داریم، روی لیمیترش هم داریم که رو با هم دیگه تست بکنیم. میذارم روی 200 و بشنوید چه کاری انجام میده. یه مقدار البته لیمیت میکنم که معلوم بشه. یک مید بوستی هم داریم توی دستگاه، اشتباه نکنم توی دیسترسور همین امکانو داشتیم که میتونیم رو 2 کیلوهرتز یا 7 کیلوهرتز فعالش کنیم. اون قسمت رو بوست میکنه که دیتکتور بیشتر بهش حساسیت نشون بده. اگر موزیکتون وکال داشته باشه یا گیتار الکتریک داشته باشه این خیلی خودش رو نشون میده اونجا. حالا ما تو این موزیکمون فرکانس رو نداریم زیاد. جدا از این که هنوز کلیپر رو فعال نکردیم، تروپیک موزیک قبل از لیمیت شدن تقریبا -7 هستش و لادنس حدود 14 -14 داریم. بعد از فعال شدن لیمیتر ما تقریبا همون لادنس رو داریم، ولی تروپیک رو دقت کنید چقدر میاد پایین. این کاریه که لیمیتر باید انجام بده و تغییر شنیداری زیادی نشنویم. لیمیتر خالص کار کنه حتی با اینقدر لیمیت کردن. خب حالا میتونیم بریم تو قسمت کلیپر رو فعال بکنیم. هارد کلیپ هست و سافت کلیپ. الان هارد کلیپه. این قرمز رنگی که این زیر میبینید برای سچوریشن کلیپرش هست. و کلیپر اونلی. دیگه خراب شد دیگه. و دقت کنید ما اینجا اینپوت آوتپوتمون با هم دیگه لینک هستن. وقتی به صدای درست رسیدیم میتونیم آن لینک کنیم و آوتپوت رو زیاد کنیم. فکر میکنیم صدا خوبه. البته من زیاد دقیق درست نکردم. الان تقریبا 5 dB تا تروپیک ما جا داریم. حالا یه تنظیم یه خورده نرمال تر هم انجام دادم روی اسنپ شات شماره 1. اینجوری میتونیم A و B کنیم بره تنظیماتمون.
خب بچه موزیکو شنیدین، 2 تا تنظیمات خیلی سریع با هم دیگه کردیم، فقط ببینیم که این دستگاه چه امکاناتی بهمون میده. توی یک رک 2 یونیت، لیمیتر، کلیپر، سچوریشن و ایمیجر با کنترلر دیجیتال، اینا با هم دیگه جمع شده که اینو پای ثابت یه سری استودیو مسترینگ کرده. البته یک مسترینگ لیمیتر بسیار عجیب غریبم وارد کردیم، فیلمش خورده دیرتر میاد بیرون چون هنوز تو استودیو بسته نشده. هامادیو لل اون آنالوگ لوک هد هستش و یه سری امکانات داره که این نداره. دیدم تو استودیوهایی که جفتشو با هم دیگه داشته باشن، یه سری از آپشن‌های اینا استفاده کنن، یه سری از آپشن‌های اونا استفاده کنن در کنار هم دیگه. تازه بعدش هم بیان داخل DAW چیزی مثل فب فیلتر، پرو L2 باز کنن و یه تنظیماتی هم روی اون انجام بدن در محیط دیجیتال که توروپیکو دقیق تر میتونه پلاگین برامون ثابت بکنه برای خروجی نهایی. یکی از نکات مثبتی که میتونن این هاردورهای دیجیتالی کنترل داشته باشن این است که قسمت هاردور خودشون رو حفظ بکنن، یعنی همه کنترلرها توسط خود دستگاه انجام بشه، دیجیتالی ریکال هم باشه. افرادی که با دستگاه‌های آنالوگ کار کردن در طول زندگیشون و دوست ندارن به مانیتور دقت کنن، حواسشون پرت بشه به مانیتور و با دست حس کنن و صدا رو تنظیم بکنن، بتونن بدون اینکه منو تو منو برن با چند تا دکمه به اون هدف خودشون برسن و اون تنظیمات داخل نرم افزار DAW سیو بشه و پروژه بعدی بیاد بالا. این بتر میکر این تیکه رو شاید میشه گفت یکی از مشکلاتش هستش که کار کردن با خودش یه خود حواسمون رو پرت میکنه، با نرم افزارش راحت تر هستیم. ارادت.